سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که حالتون خوب باشه دوستان. امروز براتون این بافت رو آماده کردم که اسمش هست دونه قهوه که مدل بسیار زیبا و ساده‌ای هست دوستان. به این صورت هستش، این قسمت جلوی کار هستش و این هم قسمت پشت کار هست. ببینید هر کدام از این مدل از 3 تا دونه تشکیل شده. ببینید 3 و بینشون یک دونه هستش. حالا شما میتونید بین هر کدام از این مدل ها مثلا 2 تا دونه باشه. من اینجا الان یکی در نظر گرفتم براتون توضیح میدم، ولی اگه خواستید مثلا بین هر کدام از این گلامون فاصله داشته باشه، شما 2 تا دونه در نظر بگیرید یا حتی 3 تا دونه در نظر بگیرید و یک دونه هم برای حاشیه این سمت، یک دونه هم برای حاشیه این سمت در نظر گرفتم و بافتم به این صورت هستش. ببینید اگر من الان بخوام 1 2 3 4 5 تا از این گلا رو داشته باشم، خب ببینید این از 3 تا تشکیل شده، یه دونه بغلش میشه 4 تا، یعنی مضربی از عدد 4 هستش. 4 5 تا میشه 20 تا، 2 تا دونه برای حاشیه 22 و یک دونه برای قرینه میشه 23 تا دونه باید سر بندازیم دوستان. من الان 23 تا دونه سر انداختم و بافت رو براتون توضیح میدم. یک رج رو اول همه رو از زیر میبافم. البته برای این باف میتونید مثلا لباس که میخواید ببافید، خب کش باف ببافید بعد مدلتون رو شروع بکنید. من این رو یک رج از زیر میبافم. تمام دونه ها از زیر بافته میشه. این جزء مدل نیستش دوستان، برای اینکه بتونیم یه زمینه ای رو درست میکنم که مدل رو براتون توضیح بدم. خب یک رج رو همه رو از زیر بافتم و بعد رج بعد، خب دونه اول که حاشیه است در میارم، یک دونه از رو میبافم دوستان، 3 تا از زیر، 1 2 3، یک دونه از رو، 3 تا از زیر. این 3 تا از زیر همین مدلمون هستش. خب یک دونه از رو، 3 تا از زیر، 2 تا 3 تا، یک دونه از رو، 3 تا از زیر، 1 2 3، یه دونه از رو، 1 2 3، یک دونه از رو، 1 2 3، یک دونه از رو و دونه آخر که حاشیه است رو هم میبافم. رج بعد دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم دوستان. الان یک دونه از زیر هست، یک دونه از زیر میبافم، 3 تا از رو هست، 3 تا از رو میبافم، یک دونه از زیر، 3 تا از رو، یک دونه از زیر، 3 تا از رو، یک دونه زیر، 3 تا رو، یه دونه زیر، 3 تا رو، یه دونه زیر و دونه آخرم حاشیه. خب الان توی این رج ببینید این قسمت ها رو ببینید که به صورت پیچ هستش، وسطش هم یک سوراخ هستش. الان توی این رج دونه اول رو در میارم، اینا که از رو هست از رو بافته میشه، یعنی این قسمت های وسط بدون تغییر هستش. ما فقط مدلمون رو روی اینا پیاده میکنیم، روی این 3 تا دونه ها. خب الان رسیدم به این 3 تا دونه‌ای که از زیر هستش و میخوام مدلم رو انجام بدم. ببینید دونه سوم رو یکم بکشید و از روی این 2 تا دونه به این صورت در بیارید.
به این صورت. و بعد دونه اول رو ببافید، یک ژوته بزنید و دونه بعد رو هم ببافید. به همین صورت. مدل ما همین شکلی هستش دیگه، چیز خاص دیگه ای نداره. اینم از رو میبافم. دوباره رسیدم به این 3 تا دونه. این رو یک کمی گشادش میکنم، از روی این رد میکنم. دونه اول رو میبافم، یک ژوته میزنم، دونه بعدی رو میبافم. کلا 3 تا دونه داشتیم، الانم 3 تا دونه داریم. دونه بعد از رو هست، از رو میبافم و این 3 تا رو دوباره تکرار میکنم. این رو از زیر میبافم، یک ژوته میزنم و بعدی رو هم از زیر. دونه بین گلامون از رو هستش، از رو میبافم، دوباره این 3 تا به همون صورت بافته میشه. از زیر یه ژوته و از زیر. دونه بعد از رو. دوباره به همون صورت از زیر یه ژوته، از زیر، دونه آخر از رو و دونه حاشیه. خب رج پشت کار هستیم الان. دونه اول رو در میارم. اینجا دونمون زیر هستش، از زیر میبافم به این صورت و بعد این 3 تا الان باید از رو بافته شه. ببینید این ژوته‌ای که این شکلی هستش رو باید طوری ببافید که سوراخ بیافته، اینطوری. پس این 3 تا از رو هستش، یعنی دونه ها رو به همون شکلی که هستن میبافیم و ژوتمون رو هم که از رو هستش. این از زیر، 3 تا از رو. یک دونه از زیر، یک دونه از زیر، 3 تا از رو. ببینید ژوته رو به این صورت ببافید. از رو بافته میشه، زیر، رو، 3 تا رو، زیر و دونه آخر حاشیه. خب اولین بار یک دفعه الان مدلمون رو بافتیم. دوباره رسیدیم به قسمتی که زیر هستش و باید مدلمون رو دوباره ببافیم. دقیقا مثل همون قسمتی که مدل رو انداختیم، این قسمت هم به همون صورت هستش. ولی ببینید اگر این قسمت رو مدل رو دوباره بزنیم خیلی تو هم دیگه میفته. ببینید الان برای من این قسمت فاصله داره، یعنی یه دو رج. حالا من میبافم، ببینید این رج یک دونه از رو میبافم، اینجا 3 تا از زیره، یعنی دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. باید 3 رج ببافیم. یک رج که بافته بودیم این میشه دومین رج. یه رج دیگه هم میبافیم و بعد دوباره مدلمون رو باید بزنیم، ببافیم. 3 تا از زیر، یک دونه از رو، 3 تا از زیر، یک دونه از رو و دونه آخر حاشیه. خب الان رج پشت کار هستیم. ما مدلمون رو هیچ وقت رج پشت نمیزنیم. برای این دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یک دونه از زیر هست میبافیم و 3 تا از رو، یک دونه از زیر، 3 تا از رو، یک دونه از زیر، 3 تا از رو، یک دونه زیر، 3 تا رو، یک دونه زیر، 3 تا رو، یک دونه زیر و دونه آخر حاشیه. خب الان ما 3 رج بافتیم. از ببینید این سوراخی که اینجا هستش، ببینید 1 2 3. دوباره رج زیر هستیم و مدل رو میزنیم. دونه اول رو در میاریم، دقیقا مثل همون رجی که مدل رو بافتیم میبافیم. ببینید این 3 تا دونه زیر هستش. این دونه رو انگشتمون رو میذاریم اینجا که دونه در نره. این رو از روی این 2 تا دونه به این صورت رد میکنیم. دونه اول رو میبافیم، یک ژوته و دونه بعدی رو هم میبافیم. دونه رو از رو بافته میشه. دوباره رسیدیم به این 3 تا دونه. همون کار رو تکرار میکنیم.
زیر، یه ژوته زیر. دونه رو از رو بافته میشه. بهتون توضیح دادم که بین این گلها من الان یک دونه دارم، شما میتونید فاصلش رو بیشتر بکنید. 2 تا دونه ببافید، 3 تا دونه ببافید. دوباره رسیدم به این 3 تا دونه، یه ژوته. به این صورت دونه رو از رو بافته میشه. این رو از روی این 2 تا دونه رد میکنم، از زیر میبافم، یه ژوته از زیر. این از رو بافته میشه به این صورت، یه ژوته. این از رو بافته میشه و دونه آخر حاشیه. ببینید الان این قسمت مدل رو انداختم، 3 رج میبافم، دوباره بعد مدل رو ببافید. الان این قسمت 3 رج که میبافید به این صورت هستش که دونه ها رو به همون شکلی که میبینید میبافید. ببینید الان اینجا از یک دونه از زیر، 3 تا از رو هستش. ژوته ها هم که براتون توضیح دادم به چه صورت بعد ببافید. یک دونه از زیر، 3 تا از رو. یک دونه از زیر، 3 تا از رو. یک دونه از زیر، 3 تا رو. یک دونه زیر، 3 تا رو. یعنی دونه ها به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دوباره 2 رج دیگه، یک رجش رو بافتم، 2 رج مونده. دوباره دونه ها رو به همون شکلی که هستن میبافیم. یک دونه رو میبینم، از رو میبافم. این 3 تا دونه زیر هست، از زیر میبافم. این از روه، این 3 تا از زیره، از زیر بافته میشه. این از رو، اینو از زیر، این از رو، 3 تا از زیر. یک دونه رو، 3 تا زیر. یه دونه رو و دونه آخر حاشیه. الان رج سوم هستیم بعد از مدل. دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یک دونه زیر هست این رج، 3 تا رو. یک دونه زیر، 3 تا رو. یک دونه زیر، 3 تا رو. یک دونه زیر، 3 تا رو. یه دونه زیر و دونه آخر. دوباره ببینید مدلمون به این شکل در اومده. الان 2 بار این مدل رو بافتیم و سومین بار هست. دوباره به همون صورت دیگه فکر نمی‌کنم نیازی به توضیح داشته باشه. این از رو بافته میشه. دوباره این 3 تا دونه به این صورت بافته میشه دوستان. دیگه این رو همینطور تکرار میکنید تا بافتتون به این شکل در بیاد. دوستان بافت ما به انتها رسید. امیدوارم که از این بافت لذت ببرید و خوشتون اومده باشه دوستان. اگر خوشتون اومد عضو کانال بشید و منو با لایک و کامنت کانال من رو همراهی بکنید دوستان. امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید. خدا نگهدار.